باشه، پس اینو بهم بگو. از شنبه تا امروز چند نفر با شما تماس گرفتند و چند نفر پیامک دادند؟ تقریبا در مورد مانند تماس‌های 1827 یا چیزی شبیه آن و به همین ترتیب درست مثل آن 2200 یا 2300 چیزی. پیام‌ها، سوالاتی که اکنون می‌خواهم از شما بپرسم. آیا آنها نیز همون سوالاتی را که من می‌پرسم از شما می‌پرسند؟ برو جلو. شاهوار کرد و ماهویش با هم بخوابند. باشه، این خیلی جالبه. چون ببینید، بگذاری 2 یا 3 سوال ترکیبی بپرسم. یک شبگرد صورتی بود. وقتی می آمد یا می رفت، چمدان نداشت. پس شبگرد صورتی از کجا آمده است؟ نه صبر کنید، چرا اتاقهای متصل وجود دارد؟ و اگر اتاقهای ارتباطی وجود داشت، چرا در باز بود؟ موهای ژولیده داشت. او همچنین موهای ژولیده داشت. حتی تخت هم به هم ریخته بود. پس بین این کلمات مختلط، نه کلمات بلکه صحنه‌ها، پیامی که در این همه گفتید چیست؟ چیزی که است. چیزی به نام خواندن بین خطوط وجود دارد. کسانی که آنها را خوب می‌خوانند. خب پس برای آنها که این کار را نکردند خوب است. قسمت بعدی رو ببین، متوجه میشی. چرا 2 اتاق وجود دارد؟ شبگرد از کجا آمد؟ لباس خواب شب از کجا آمد؟ بنابراین میتوان آن را خرید، هیچ چیز مهمی در آن وجود دارد. میتوان آن را نیز دور انداخت. برگرداندن آن مهم نیست. و اما ممکن است اضافه کنم. چی؟ آیا چیزی بین آنها اتفاق افتاده است؟ من خدا را ندیدم، اما او را از طریق ذهنم شناختم. من فکر می‌کنم به نظر من شما بدون صحبت زیاد گفته اید. این همون چیزی است که یک اشاره برای عاقل کافی است. اما در یک نکته جدی هیچ وضوحی در مورد آن وجود خواهد داشت. برای کسانی که آن را نگرفتند، که باهوش نیستند. چند صحنه در فلاش بک وجود دارد که در قسمت‌های آینده خواهد آمد. آنها همه چیز را پاک خواهند کرد. من فقط نمی‌خواهم آن را نادیده بگیرم. عنصر غافلگیری که می‌دانید، لبه صندلی که می‌شناسید، مردمی که تماشا می‌کنند. من مطمئن هستم که مردم از این بسیار لذت می‌برند. این نمایش خاص من تو را دارم. عناصر شگفت انگیز زیادی نیز دارد. عناصر تحریک کننده زیادی نیز دارد. آنها به تدریج باز خواهند شد. این را به من بگو. نوع واکنش و بازخورد. شما برای من تو را دارم دریافت می‌کنید. آیا واقعاً بدون رئیس است؟ شما اولین چیزی را می‌بینید که باید درک کنید. که من آنتاگونیست در این سریال نیستم. من به آن خواهم رسید، اما باشه. من برای همه اینها که می‌دانی همه ستایش می‌کنم. من احساس می‌کنم ادعای شهرت که از آروسا گرفتم دوباره به نوعی احیا کرد، می‌دونی. موتور مانند دوباره چرخید و گرفتن آن دوباره ادامه دارد و همچنین من برای این قدردانی زیادی کردم. چگونه قدردانی را تشخیص می‌دهید؟ وقتی با مردم ملاقات می‌کنید، وقتی بازخورد دریافت می‌کنید، وقتی تماس می‌گیرید، به خصوص خواهران و پسرعموهایتان که با شما تماس می‌گیرند. زیرا آنها هرگز با شما تماس نمی‌گیرند، معمولاً مثل اینکه شما چطور هستید. آنها خواستار درام هستند، باید دلیلی وجود داشته باشد. اما پس از آن، خوشبختانه من در این سفر بودم. زمان. بنابراین در این زمینه از فرودگاه شروع می‌شود. رفتن به آمریکا. ستایشی که حتی در لندن گرفتم، ستایشی که دریافت کردم. لندن بوده است. به آمریکا نیز بوده است. مردم واقعاً همه جا آن را دوست داشتند. در ابتدا زمانی که این درام در حال فیلم برداری بود. من می‌خواهم برای این درام به 3 نفر بیشتر اعتبار بدهم. هیچ کس. البته آقای خلیل الرحمن که این فیلمنامه زیبا را نوشته است. شماره 2 همایون سعید که به من پیشنهاد داد. نقش نسه نادین بزرگ. باور کنید انجام این نقش برای من اصلاً آسان نبود. حفظ کردن خطوط سخت بود. بنابراین نادین برای حمایت از من آنجا بود. او داشت حرف میزد و من فقط آن را تحویل میدادم. چگونه آمد؟ چگونه بود که به طور کامل به مردم بستگی دارد؟ چون در سرم اینطور بود. خط بعدی چیست؟ من از نظر ذهنی در صحنه حضور ندارم. جدی شوخی ندارم. پس این به این معنی است که شاهوار در واقع عدنان صدیق است، زیرا اگر نگاه کنیم شما در زندگی واقعی جذاب هستید، ما این را میدانیم. نرم سرد شیک شما نیز همه اینها را میدانیم. شما بسیار مؤدب هستید، همانطور که ما میدانیم. و شما میدانید به راحتی میتوانید آنها را از روی پاهایشان پاک کنید. پس چقدر از عدنان صدیق به شاهوار قرض داده ای؟ در واقع من نمیدانم، بسیاری از مردم میگویند که این شما هستید. این تو هستی و من مثل آدمی هستیم که میگویی من نیستم. مرد این شهوار است. من زحمت زیادی برای آن کشیدم، مرد.
به نام روش عمل مرد. چی میگی تو؟